سلام، خوش اومدین به چنلم. امروز روز آخر کاریمه تو الی. فردا شنبه باید برگردم دوباره نیویورک و دیگه کلا چون کارم تموم شده ذره خیالم راحت تره و خوشحالم که برمیگردم. گفتم که بیام این آخرین ویدیورم بگیرم وقتی اینجام که این ویدیوهای ایمیگریشنم رو کامل گرفته باشم، ویدیوهای مهاجرت. رسیدیم به سومین بخش این ویدیوام که در واقع زندگی در مهاجرت وقتی که کار میکنی. آره دیگه، خلاصه ویدیو قبل اینجوری گفتم که دیگه زندگی دانشجوییم دیگه روتین شده بود و دیگه درسمو خوندم و اینا تا دفاع کردم از تزم و وقتی هم که من دفاع کردم درجا گریجویت نشدم، درجا فارغ التحصیل نشدم، چون که پارتنرم هنوز درسش مونده بود و حتی منم دیرتر شروع کرده بود دیگه. برای این که مثلا حالا یه ذره هم ببینم کجا میخوام برم و اینا، استادم قبول کرد که مثلا درجا این چیزامو سابمیت نکنم و من در واقع فکر کنم مارچ دفاع کردم که میشد 4مین سالی که در واقع تقریبا چیز کردم ولی همچنان یه چیزی شبیه پستاک برای استادم ریسرچ انجام میدادم توی باقی مونده اون وقت. بعد ولی این خیلی طول نکشید. استادم یه چند تا دانشجوی دیگه هم داشت و کلاً هم یه عادتی داشت که همیشه مثلا آخرای دیگه درس و اینا خیلی زود میخواست پوشت کنه بری، که برای نمیدونم حالا دلیلش چی بود کلاً، ولی خیلی نمیخواست که مثلا چیز کنی. بعد یه ذره رو من چیز کرد که مثلا برم پستاک اینا بخونم، ولی من کلا هیچ علاقه‌ای به استاد شدن نداشتم. کلا خیلی زندگی تو آکادمیا و اینا رو خیلی دوست نداشتم. در نتیجه اصلا دوست نداشتم که برای پوزیشن استادی یا پستاک و اینا اپلای کنم دیگه. چیز بود فکر کنم یه تابستون که گذشت، بعد دیگه فال بعدی شرکت پوش کردن که بعد دنبال کار و اینا بگردیم. بعد دیگه آره دیگه خلاصه چیز کار شروع شد، ولی من فکر کنم یه سری کار اینا همجوری روی لینکدین خوشی اپلای کرده بودم، ولی کلا خیلی چیز نبودم، خیلی مثلا آدم اینجوری اپلای کردم برای کار و اینا نبودم. ولی خب استادم هم یه چند جا میشناخت و معرفی کرد منو و جالبش اینه 2 اینترویویی که 2 مصاحبه که گرفتم از همین 2 بود که استادم مثلا لینک زده بود، که یکیشون همین کمپانی که الان براش کار میکنم. آره 2 شرکت بود، یکیش تو خود شیکاگو بود و تو خود شهر نبود، کنم یه ذره خارج تر از شهر، ولی باز یعنی تو شیکاگو بود. شرکتی هم بود که قبلا با خودش رفته بودم، یه جایی بود که مثلا همین کارهای نان استراکتیو تستینگ و اینا رو میکردن، ولی یعنی یه ذره تخصصی تر روی این کارهای آزمایشی و اینا کار میکردن. خودشون لب داشتن، مثل این آزمایش های فول سایز رو انجام میدادن. بعد یکی اونجا بود که منم میگم قبلا با استادم سر زده بودم به آزمایشگاهشون، که با این همون آدمی هم که اونجا دیده بودم و لینک استادم بود و اینا وقت مصاحبه گذاشتم. آره دیگه با اون مصاحبه کردم، زنگ زد و با هم تلفنی مصاحبه کردم. مصاحبه اوکی بود، حالا خیلی چیز خارق العاده ای نبود، ولی نمیدونم حالا حس خاصی نداشتم. بعد
این یکی شرکت هم که استادم چیز کرده بود که در واقع یکی از همکلاسیاش تو دانشگاه تو اون شرکت کار میکرد و بعد استادم رزومه منو فرستاد و اونا هم علاقمند شدن که من مصاحبه کنم که روز مصاحبه‌م هم اون همون هم رومیت که نه، یعنی آفیس میت استادم و یه آقای دیگه ای از همون شرکت، اون خانوم بود و یه آقایی که ایرانی هم بود دیگه، مصاحبه انجام دادن. مصاحبه با اون دوتا بود. مصاحبه خوبی هم بود، همینجور کلی راجع به همین که چون من نیویورک نه اونا نیویورک بودن شرکت شرکتمون همه جا آفیس داره ولی اون برای نیویورک مصاحبه میکردن. بعد دیگه باشون مصاحبه کردم و یه ذره راجع بک‌گراندم اینا بازم پرسیدن و که گفتم و دانشگاه چی خوندم و موضوعم چی بوده و اینا. یه ذره راجع به ریسرچ هم مسترم هم پی اچ دیم پرسیدن ولی خیلی روتین بود، یعنی اصلا هیچ چیزی. حالا بعدن متوجه شدم که مثلا یه دوره‌ای بود که یه سری آدما رفته بودن اینا دنبال این بودن که توی مدت کوتاهی یه چندین نفر رو بگیرن چون گروه کوچیک شده بود و یعنی چیزش این بود، داستانش این بود که اینا خیلی سریع میخواستن حالا کیسایی که مطمئنن و اینا رو بگیرن. بعدم که خب معرفه منم که استادم بود، استادم خیلی رفرنس خوبی داده بود براشون به همین دوستش، ازم تعریف کرده بود و اینا. کلا اونا خوششون اومد، منم باشون راحت بودم. میگم مثلا یه آقایی هم بود که ایرانی بود که هنوزم خب با هم کار میکنیم، اینا خیلی آدم خوبیه و اینا. بعد با اینا مصاحبه کردم و بعد دیگه حالا دیگه رفت که جواب بدن. البته از اینا یه ذره خبر نشد. بعد اینا همه حوالی مثلا اکتبر اینا داشت اتفاق می افتاد که منم برای چیز تو آمریکا وقتی درس میخونی بهت وقتی درس تموم شد میتونی روی ویزای کار بری، بهش میگن از دانشجویی بهش بری میشه OPT که باهاش میتونی کار کنی یه سال. بعد اگه رشته های استم باشی، رشته های ساینس و انجینیرینگ و ماث و این چیزا، اینا یه 2 سال هم تمدید میگیرن، یعنی جمعا 3 سال میتونی با این ویزا کار کنی که بعدش باید حالا تبدیل کنی به یه ویزای کاری یا مهاجرتی و اینا هرچی. آره خلاصه من برای اوپیتی من اینا رو هم اقدام کرده بودم و آره دیگه اکتبر و اینا بود، اکتبر نوامبر بود. اینا از این شرکت خبری نشد و دیگه استاد من یه چیزی کرد، یه ایمیلی زد و با اون همون دوستش حرف زد و اینا. بعد اینا دیگه چیز کردن، اینا برام ایمیل زدن که آره ما میخوایم و مثلا کی میتونی شروع کنی اینا، که منم قرار بود دیگه کامل دسامبر گریجویت بشم، طرف فارغ التحصیل بشم. بعدم فکر کنم تاریخ اوپیتیم یه جور شروع میشه که مثلا نمیدونم، مثلا من حوالی مثلا آخرای ژانویه میتونستم کارم رو شروع کنم، که اینا هم مثلا برام زدن فوریه، همون هفته اول فوریه. بعد دیگه آره قبول شد یعنی اینجوری شد و اینا. بعد ازم که اینا به من چیز قبولی زدن، واقعا جالب، به اون یکی شرکتی که با هم یه بار مصاحبه کرده بودن، اونا ظاهرا همجوری میخواستن هی مثلا مراحل مختلف مصاحبه کنن و یادم مثلا وقتی دیگه اینو قبول کرده بودن، نه حتی فکر کنم قراردادم امضا کرده بودم، چیز کرده بودن، یکی از شرکتشون زنگ زده بود که آره مثلا ما میخوایم باهات یه مصاحبه بذاریم، بعد حالا به جای حالا یه نفر که باهات مصاحبه کرد چند نفر باشن اینا با هم حرف زدن اینا. بعد گفتم که بخش من یه آفر دیگه قبول کردم و چیز نمیخوام. آره دیگه خلاصه. البته اولش یه ذره میترسیدم که الان یه شهر دیگه است و باید برم تنها، ولی نمیدونم حالا دیگه این پیش اومده بود و خیلی هم راحت به وجود اومده بود و اینا. من دیگه دلو زدم به دریا و گفتم که اوکی بریم. آره دیگه خلاصه حالا جالبش این بود، خانواده پارتنرم هم داشتن همون دسامبر می اومدن آمریکا که بهمون سر بزنن دیگه. باشون کلی هم برنامه چیز گذاشته بودیم که
هم ما هم داداشش و همسرش همه با هم بریم مثلا کالیفرنیا، بریم مثلا سان فرانسیسکو اینا و الی اینا، با هم مثلا چیز کنیم. اینا 1 ماهی قرار بود باشن، 1.5 ماه. بعد دیگه با هم رفتیم گشتیم و دیگه منم همین نگوشیشن ها و این چیز بحث کردن راجع به حقوق و همه این چیزا رو هم توی همون مسافرتم انجام میدادم. آره دیگه خلاصه دیگه ما از کالیفرنیا که برگشتیم، من خب همسرم گفتم که مثلا این ترانسپورتیشنی بود، یه کانفرانسی هست TRB توی برای این چیزای ترانسپورتیشن، حمل و نقل فکر کنم اینا همیشه میرن توی هفته اول دوم ژانویه است فکر کنم. اون بعد میرفتم کنفرانس. ما هم تازه از سفر گذشته بودیم، منم کارم فوریه شروع شد دیگه. بعد توی 1 ماه میرفتیم هم خونه اینا رو چیز میکردیم، فیکس میکردیم و آماده میکردیم که من موو کنم دیگه. کی شد فکر میکنم از سفر که برگشتیم، این پدر مادر پارتنرم اونا رفتن پیش داداشش و ما برگشتیم شیکاگو. بعد دیگه قرار بود که همسرم بره کنفرانسی که انجام شد، بعد من از شیکاگو برم، اون از DC، کنفرانس همیشه DCه، اون بیاد و دوتایی بریم مثلا یه سری خونه اینا ببینیم دیگه. شبیه همون اسپردشیتی که برای دانشگاه چیز کرده بودم دیگه، من چیز کردم این برای شرکتمون، اطراف شرکتمون نمیخواستم هم دور برم، میخواستم دوباره چون تنها زندگی میکردم و چه میدونم شهر بزرگ بود و اینا، یه جای نزدیک شرکت بگیرم دیگه. چندین تا خونه اطراف شرکت رو همچون لیست کرده بودیم تو اسپردشیت، توی اکسل اینا گذاشته بودیم. بعد دیگه رفتیم اونجا و توی فکر کنم قرار بود 2 روز، آره دقیقاً 2 روز بریم همه اینا رو ببینیم و دیگه تصمیم بگیریم. دیگه یه هتل هم گرفتیم. جالب بود، یه هتل بود، ما فکر کنم چیز هم که رفته بودیم دبی، همین هتل اسمش هالیدی اینه، اونجا چیز کرده بودیم، اینو رفتیم و اینا. این هتل انقدر کوچیک بود، این قوطی کبریت بود عشان یادم. بعد دیگه آره دیگه رفتیم و بعد اتفاقا رفتم و مثلا با ساختمون شرکتمون دیدم و دیگه. حتی نیویورک من قبلا رفته بودم، سر زده بودم 1 بار دیگه، این بار دومم میشد. بعد دیگه رفتیم خونه ها رو شروع کردن دیدن، یه 2-3 تایی دیدیم همینجوری، مثلا قیمت ها رو می نوشتیم و قراردادها رو نگاه می کردیم و اینا. هی مثلا یکی خوب بود یکی نبود و اینا، تا یه خونه‌ای که مثلا آخر تصمیم گرفتم بگیرم دیگه، اونو چیز کردیم. خونه هم یه خوبی که داشت، یه خوبی که بود، من کلن ژانویه فوریه قرار بود موو کنم، اینه که کلن فکر کنم تو کل آمریکا، ولی حالا مخصوصا نیویورک این مدلیه که مووا اکثرا تغییر خونه اکثرا توی مثلا می و اینا، می به بعد انجام میشه، می و تابستون، وقتی که مثلا چه میدونم بچه ها مدرسه نمیرن و خانواده ها کلا راحت ترن موو کنن. و توی ژانویه فوریه کلا خیلی چیز میدن، مثلا تخفیفی میدن خونه ها. من این خونه ای که گرفته بودم شانسی که آوردم این که فکر کنم 2 ماه یا 3 ماه رنتشو چیز کرده بود، بخشیده بود. این مدلی هم بود که مثلا ماه اول و ماه آخر رو مثلا نمیدادی. بعد دیگه که اینجوری جمعش مثلا اوریج اگه میزدی مثلا قیمتش خیلی خوب میشد برای اون خونه ای که من گرفتم. یه خونه یه خوابه گرفتم، حتی خیلی تاینی بود، مثلا خوابش قد فقط یه تخت بود و یه میز کوچولو. بعد دیگه ولی خونه چیز بود، اولا خیلی نزدیک شرکت بود، شاید 5 دقیقه پیاده بود. بعدم هم که یه خواب مجزا داشت و توش هم چیز شده بود، رنویت شده بود، یعنی بازسازی کرده بودن، یعنی وسیله هاش و اینا همه نو بود، یعنی وسیله آشپزخونه منظورم. بعد دیگه خوشمون اومد و یه ویو کوچولویی هم رو به آب داشت. من همیشه عاشق اینم که ویو آب داشته باشم، به آرامش میده.
و دیگه دوست داشتیم دیگه، خلاصه چیز کردیم و قرارداد و بستیم و ولی حالا یه خاطره جالبی که از نیویورک بخوام بگم، جالب بود، نمیدونم حالا ترکیب بین این زمان کوتاهی که ما باید تصمیم میگرفتیم و همه چیز سریع انجام میدادیم و یعنی واقعا رفته بودیم تو 2 روز 10 تا 20 تا خونه دیده بودیم، از بینشون یه دونه انتخاب کردیم. جالب بود. من کلا نه که آدم استرسی نباشم ولی کلا مثلا این انگزایتی اینا نمیگیرم، یعنی مثلا اینجوری پنیک اتک و این چیزا ندارم. مثلا تو یه جوری مثلا حالا وقتی شرایط استرسی هم میره بالا کلا ظاهرم آرومه، یا مثلا حالا استرس میگم مثلا قلبم تون بزنه و اینا، ولی اونقدی نیست که اینجوری دیوانشم. یه راههایی تو ذهنم و اینا دارم که آروم میشم اینجوری، یا مثلا اگه یه چیزی خیلی استرسیه اینجوری ذهنمو خاموش میکنم و بهش فکر نمیکنم تا شرایط بیاد و اینا درست شه. شاید بگم اولین پنیک اتکم و من تو همین مسافرت گرفتم و یادمه که آره در حال همین قراردادا بودیم، خونه رو انتخاب کرده بودیم، یه واحد دیگه‌اش رو انتخاب کردیم ولی یه واحد دیگه‌اش آماده بود و اینا. نشسته بودم تو اتاق هتل و جالب بود، مثلا ظاهرم مثلا یعنی حالم بد نبود ولی ضربانم شدید میزد، یعنی واقعا معنی واقعی پنیک اتک بودم. نمیدونم ترکیب بین اتاق کوچیک هتل، همه چی انگار که اینجوری زمین و آسمون داره رو جمع میشه و داره خفت میکنه. یه اصلا قلبم مثلا همچون نشسته بودم آروم ولی قلبم مثلا خیلی سریع میزد. اولین تجربه چیزم بود. کلا یه زمان خیلی کوتاه بود و تمام اتفاقای شاید بگم از خود مهاجرت داشت به انفجار بیشتر میاد از همون شروعش. و آره دیگه خلاصه ولی آره دیگه ما برگشتیم بعد از اینکه این قرارداد امضا کردیم. قرار شد که من همون یه هفته مونده به شروع کارم برگردم که مثلا چیز کنم دیگه. همه چی هم همون تخت و دوشک و یه مبل و یعنی چیزای بیسیک خونم هم همشو اوردر داده بودم که مثلا بعد همون هفته‌ای که مونده به به کارم چیز کنم بیان دیگه. برگشتیم و بعد مامانای پارتنرم سفر برگشتن و دیگه اونا رفتن ایران و ما شد همون یه هفته مونده به دیگه. پارتنرم به استادش گفت و اینا قشنگ اون یه هفته رو آف گرفت که مثلا بیاد با من ما کارهای موو و اینا رو بکنیم و اون حتی مثلا چند روز اول کار من اونجا باشه بعد برگرده دیگه. آره اومدیم و همه چیزا رو ست کردیم و خونه آماده شد و اینا تا من دیگه برم روز اول کار. بعد دیگه رفتم کار رو جالب بود دیگه. یه سری کلن رفتم شرکت روز اول یه ذره استرسا بود دیگه کلن. بعد همون حتی صبحش من توی این شرکت هم اینا توی داونتاون نیویورک بود و بعد خونم هم همونجا ها بود اون موقع دیگه. داونتاون هم حالا الان که بعد کووید شده خیلی تغییر کرده، کلا نیویورک تقریبا تغییر کرد، یعنی برنگشته هنوز مثل قبلشه ولی این خب قبل کووید بود و اینا. سال 2018 اینا مال اول 2018 دیگه. کلا داونتاون جای محیط شرکت ها و اداری و ایناست، در واقع جنوب منهتن میشه و خیلی شلوغه و اینا. بعد صبح همون اینا مال قبل کووید، صبح که میشد یعنی مثلا یه عالمه آدم دارن میرن سر کار، یه عالمه توریستم بینشونه، کلا خیلی شلوغ و ایناست. من اصولا خودم تو تهران بزرگ شدم و یعنی تو شهر بزرگ شدم، بعد تو شیکاگو هم زندگی کرده بودم و اینا، ولی اصلا نیویورک انرژیش یک دنیای تقریبا نمیدونم، شاید مثلا قابل مقایسه با مثلا چه میدونم توکیو و این شهرهای بزرگ ژاپن یا شانگهای و چیزای چین و اینا، این جاهای خیلی متروپولیتن شلوغ
تقریبا هیچ جایی انرژیش به اون نمیرسه. و بعد آره دیگه من خود داونتاون زندگی میکردم، تو اون شلوغه اونجا کارم میکردم مثلا صبح، حالا با وجود این که یه راه کوتاه بود ولی اصلا تو حجم اون چیز کلا لول، میگم با وجود این که من اصلا استرس و پنیک اتک و این چیزا وجود تعریف نشده بود برام، خیلی شدید بود استرس رو و کار جدید و اولین کارم در واقع. آره و واقعا میتونم بگم حالا به جز اون حسی که تعریف کردم تو اون ویدیو قبلی راجع به حس غربتی که مثلا 3-4 ماه اول میگیره، شاید میتونم بگم سخت‌ترین قسمت مهاجرتم همین چندین ماه اول کارم بود. و آره واقعا طول کشید که بهش عادت کنم و ولی مثلا کلا ازش راضی که هستم و شاید حالا خود راجع به این که خود کارم چه مدلیه و تو چه زمینه، چون تو زمینه رشتم شرکتمون شرکت سازه‌ایه، ولی حالا خود قسمتی که من توش کار میکنم چون حالت پرکتیس های مختلف، گروه های مختلف داریم، هر کی روی چیزای کار میکنه. قسمت اصلی شرکتمون نزدیک 40% روی دیزاین طراحی سازه‌های بلند و این چیزاست، یعنی یه شرکت مشاوره تیپیکاله و ولی خب مثلا گروه ما رو خود دیزاین و اینا کار نمیکنه، روی بیشتر توی بهش اسمش مثلا چیز فرنزیکسه که میشه شبیه مثلا نمیدونم اسم فرنزیکس رو توی این چیزای فیلم‌های جنایی شنیده باشین یا نه. کلا تو اون مفهوم اینه که مثلا برن مثلا یکی مرده برن پیدا کنن که اینا چی شده، چه اتفاقی افتاده، چه جوری مرده، کی پشتش. حالا فرنزیکس برای سازه و اینا شبیه همین میشه، مثلا یه اتفاقی میفته، مثلا ما میریم بررسی میکنیم ببینیم مثلا چی باعثش شده، چرا اون اتفاق افتاده، کی تقصیر کاره و مثلا اینا سبک کار این مدلیه. و آره دیگه حالا کنم یه 20 دقیقه شد، میتونم تو حالا ویدیو بعدی راجع به این که خود ماهیت کار ما چجوریه و اینا یه اوورلپی هم یه شباهتی هم با این کارهایی که ریسرچ هایی که خودم تو دکترا کردم داره و میتونم بیشتر راجع بهش حرف بزنم و اینا. ولی آره دیگه خلاصه 5-6 ماهی طول کشید که من اصلا به نیویورک و به انرژیش و به محیط کار و اینا تنها زندگی کردن و اینا عادت کنم. و آره دیگه حالا فکر کنم اینجا ویدیو رو قطع کنم و توی ویدیوی دیگه راجع به حالا کارم حرف بزنم و نمیدونم حالا اگه از این ویدیو خوشتون اومد یا اگه سوال خاصی دارین راجع به این که چه راجع به کارم چه راجع به این که کلا اصلا کار توی کورپرات آمریکا چجوری و اینا، میتونم بیشتر براتون توضیح بدم. ولی حالا فکر کنم دیگه خیلی مهاجرتی نباشه ماهیت ویدیو، ولی کلا میخواستم یه توصیه هم بکنم به آدمایی که حالا مثلا با عناوین مختلف میان مهاجرت میکنن. حالا توصیه من برای آمریکاست ولی شاید به جای دیگه هم بخوره. کلا اینه که من به نظرم بهترین روش اومدن همین درسیه، چون احساس میکنم حتی اگه مثلا یه مستر میخوان، یه فوق لیسانس میاین بگیرین، حتی اگه با گرین کارت و اینا با لاتاری اینا برنده میشین، احساس میکنم بهترین عادت کردن به محیط، به زبون، به زندگی توی اینجا از طریق دانشگاه اینا انجام میشه. احساس میکنم اگه مهاجرت کنیم بیاین اینجا بعد یهو با محیط کاری، مخصوصا محیط کاری آمریکا یه چیز خاصی داره، اصلا با اروپا قابل مقایسه نیست، با کانادا نمیدونم شاید یه شباهتایی داشته باشه، چون کلا خیلی کارین و
یه جوری تایم میفروشی انگار و اینا، یه چیز خاصی داره، یعنی راحت نیست و الزاماً مثلا چه میدونم مرخصی زیاد نداری، یا مثلا کلا حتی وقتی مرخصی یه جورایی ذهنت هنوز ممکنه درگیر کار و اینا باشه. کلا خوب نیست که شروع مهاجرت با میکس اون باشه. احساس میکنم دانشگاه و محیط درس خوندن و اینا شاید یه ذره چیزش ملایم تر باشه که تو با محیط آشنا میشی، زبان آشنا میشی، اون حس غربت و اینا رو یه ذره آروم آروم تر حس میکنه اینا، تا اینکه مثلا استرس کارم بهت اضافه شه و اینا. و کلا آره توصیه میکنم حتی اگه با دلایل مختلف میان، شاید اگه تواناییشو دارید یه مستر، شاید چیز نمیدونم MBA چیز مستر آسون ترم باشه، حتی اگه در زمینه گرایشتون نباشه و اینا بهتر باشه براتون که بتونین به محیط عادت کنین. ولی حالا بهم بگین اگه سوالی چیزی راجع به این موضوعاتی که راجع بهش حرف زدم دارین، سعی میکنم که توی ویدیوهای بعدی راجع بهشون حرف بزنم. مرسی که گوش کردین و اگه دوست داشتین لایک کنین و سابسکرایب کنین و برام کامنت بذارین و تا ویدیو بعدی خداحافظ.